سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم ایام به کام باشه و اگه فرصتی دارید و میتونید کسی رو خوشحال بکنید حتما این کار رو انجام بدید، چون گاهی وقتها اطرافیان ما در سکوت با سختی ها و مشکلاتشون در حال مبارزه هستن و شاید یک عمل محبت آمیز بتونه روز بهتری براشون بسازه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت تحصیلی، مهاجرت، فرزند، احساسی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. به جان خواجه و حق قدیم و عهد درست، که مونس دم صبح هم دعای دولت توست. سرشک من که ز طوفان نوح دست برد، ز لوح سینه نیارست نقش مهر تو شست. بکن معامله وین دل شکسته بخر، که با شکستگی ارزد به 100,000 درست. زبان مور به آصف دراز گشت و رواست، که خواجه خاتم جم یاوه کرد و باز نجست. دلا طمع مبر از لطف بی نهایت دوست، چو لاف عشق زدی سر بباز چابک و چست. به صدق کوش که خورشید زاید از نفست، که از دروغ سیه روی گشت صبح نخست. شدم ز دست تو شیدای کوه و دشت و هنوز، نمی کنی به ترحم نطاق سلسله سست. مرنج حافظ و از دلبران حفاظ مجوی، گناه باغ چه باشد چو این گیاه نرست. خب دوستان، در این غزل حافظ یک اشاره واضح داره به اقدامات خواجه قوام الدین وزیر شاه شیخ ابو اسحاق و در واقع از برگشتن ایشون از عیش و نوش به سمت امور دینی صحبت میکنه. حافظ که به لطف وزیر شاه امیدواره، به علت حقی که به گردنش داره دعای صبحگاهی خودش رو حفظ مال و مقامش میدونه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه یک هدف عالی و بزرگی در فکرتون دارید و در این راه باید با خلوص نیت قدم بردارید. به دیگران کمک بکنید، به دوستاتون کمک بکنید تا در کارتون گشایش اتفاق بیفته. غم رو از زندگیتون و کارهاتون دور بکنید و سعی بکنید راز دلتون رو با کسی صحبت نکنید. حرف دلتون رو به هر کسی نزنید. برای رسیدن به نیتتون به خداوند توکل کنید و در این راه اقدام بکنید. ممکنه یک معامله‌ای در پیش رو داشته باشید که برعکس اون چیزی که ظاهرش نشون میده برای شما سود و منفعت خوبی خواهد داشت و اگر قصد پا گذاشتن در راه عشق رو دارید، در این راه از هیچ تلاشی دریغ نکنید و بدونید باید صداقت داشته باشید تا به نتیجه مطلوب برسید، چون عدم صداقت کارها رو بیشتر خراب میکنه و بهتره اگر اشتباهی کردید اشتباهتون رو بپذیرید و اون رو گردن دیگران نندازید. نیتی که دارید نیت خوبی هست و قابل اجرا هست، فقط باید همت داشته باشید و در این راه تلاش بکنید. غمگین نباشید. نگرانی شما کمی بیش از حد معقول و معمول هست، چون با کسی صحبت کردید که خیلی به شما امیدواری نمیده و این باعث ناراحتی و در واقع استرس شما شده. شخصی که باهاش صحبت کردید شاید شخص مناسبی نبوده، در حالی که خوب بود با کسی که دوست واقعی شما هست و شما رو خیلی دوست داره صحبت میکردید و باهاش مشورت میکردید. باید قدر دوستان واقعیتون رو بدونید. کسانی که در هر لحظه از شبانه روز
آماده این هستن که حرفهای شما رو بشنون، ناراحتی هاتون رو بشنون، باهاتون صحبت بکنن، به درد و دل هاتون گوش بدن. اینها افراد کمیابی هستن که برای ما مثل مشاور عمل میکنن، یک مشاور رایگان. مثلا وقتی که شکست عشقی میخورید، به اولین نفری که زنگ میزنید دوستتونه. از شغلتون که بیرون میاید، به اولین نفری که زنگ میزنید دوستتونه. با خانواده‌تون دعواتون میشه، به اولین نفری که زنگ میزنید دوستتونه. اینها دوستانی هستن که شما میتونید بهشون تکیه بکنید و هر اتفاقی، چه خوب چه بد، اول از همه به اینها زنگ میزنید و وجود این افراد مثل یک موهبت هست در دنیای پر از درد و پر از آدم‌های ریاکار که ما باید یاد بگیریم قدر این آدم‌ها رو بدونیم و در موقعیت‌های حساس هم با این افراد مشورت بکنیم. در بیت آخر که میگه مرنج حافظ و از دلبران حفاظ مجوی، گناه باغ چه باشد چو این گیاه نرست، داره میگه ای حافظ آزرده خاطر نباش و از جور و جفای دلبران نرنج، از اونها انتظار وفاداری نداشته باش، چون در بوستان دلبری نهال شرم و حفاظ رشد نمیکنه و اونها جفا میکنن. در واقع منظور حضرت حافظ اینه که شما نباید در راه عشق و دوستی ناراحت بشید، چون راه عشق راهی سخت هست و میطلبه که اتفاقات ناخوشایندی رو بخواید تجربه بکنید. حافظ میگه شما شخصی زودرنج، عصبانی، پرتوقع، بخشنده و محتاط هستید و به همین دلیل و با همین خصوصیاتی که دارید دوست دارید همه ارزش واقعی شما رو بدونن، شما رو درک بکنن و قدردان شما باشن. و اگر غیر از این باشه خیلی وقتها از رفتار اطرافیانتون به دل میگیرید و ناراحت میشید، در حالی که باید بدونید همه مردم مثل شما فکر نمی کنن و شما هم نباید از رفتار اونها ناراحت بشید. در گذشته چیزی یا کسی رو از دست دادید که فکر میکردید بعد از اون هرگز خیالش از ذهن شما، از سر شما بیرون نمیره و همیشه در فکرش هستید، حسرت میخورید. اما الان وقت این رسیده که از خواب غفلت بیدار شید، چون یک بار دیگه شانس به شما رو میاره و نباید این فرصت رو از دست بدید و زندگیتون رو تباه بکنید و باید به دنبال جبران ضرر و زیانی که براتون اتفاق افتاده باشید. سعی کنید به پند و اندرز افراد دلسوزی که در اطرافتون هستن گوش بدید و دقت بکنید که چه مواردی رو به شما گوشزد میکنن و در صدد اصلاح اون موارد در خودتون باشید. قدری دقت و تلاش لازم دارید تا به موفقیت برسید. در واقع موفقیت از شما اجازه ورود میخواد. بهتر ناامیدی و یأس رو از دلتون بیرون بکنید و به حرفهای نسنجیده و بی‌پایه و اساس افرادی که تجربه‌ای ندارن و فقط میخوان یه حرفی زده باشن تا شما رو منصرف بکنن گوش ندید. دوستانی که نیت ازدواج و طلاق داشتن، باید بگم در حال حاضر زمان برای ازدواج کمی زود هست، ولی طلاق براتون اتفاق میفته و عملی میشه. اگر هم نیت خرید و فروش دارید، همونطور که در ابتدای غزل گفته شد، ممکنه معامله‌ای براتون اتفاق بیفته، اما ظاهر این معامله طوری هست که فکر می‌کنید سود چندانی نصیبتون نمیشه. باید بدونید این معامله براتون خوب و مفیده. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. همونطور که همیشه بهتون گفتم، یکی از لذت بخشترین کارهایی که من بین کارهای روزمرم انجام میدم اینه که ببینم ویدیوها چند تا ویو خورده، چند نفر به جمع ما اضافه شدن و بهترین قسمت این کار برای من خوندن کامنت های پرمهر و محبت شما عزیزان هست که این انگیزه و این انرژی رو در من ایجاد میکنه که من فارغ از تمام دغدغه ها، مسائل و مشکلاتی که دارم، چه در محیط کارم و چه در منزل، اما دوست داشته باشم ادامه این راه و ادامه این مسیر رو با شما و در کنار شما عزیزان طی بکنم.
خیلیاتون به من لطف دارید، به من محبت دارید، در تلگرام با من در ارتباط هستید. از مسائل و مشکلات و دغدغه های خیلیاتون مطلع هستم. همینجا از خداوند بزرگ میخوام گره از مشکلات همه باز بکنه. از شما هم میخوام برای همه دوستان دعا بکنید. ازتون ممنونم و به خدا میسپارمتون.